درود بچه ها، تو کانال نابالیسم مدرن عرفان شمنیسم کاستان دارو بر اساس آموزه های دونفان در یک چارچوب فنی معرفتی مورد بررسی قرار میدید. خب در خدمتتون هستیم با ادامه مبحث نشانه های روح. گفتیم که هوشیار بودن به نشانه ها مزایای خیلی زیادی داره. یک امتیاز خیلی قدرتمندی که داره اینه که باعث سازماندهی تونال درونیتون میشه. خیلی چیز عجیبیه، تا این رو تجربه نکنید متوجه منظورم نمیشید. حالا میگم باز در موردش. خلاصه یه ندای درونی میاد بهت میگه که همینه نشانه، و اون موقع هستش که احساس درونیت تو رو راهنمون میشه به اون تصمیمی که قرار قاطعانه بگیری و باهاش مسیرت رو پیش ببری. و همونطور که خدمتتون گفتم، همین توجه دائمی به نشانه ها دال بر ضرورت هوشیاری همه وقت ماست. همین نشون میده که ما دائما هوشیار بمونیم دیگه. خیلی جالبه ها، دو طرف هست. اینکه خود به خود ما تو مسیر هوش قرار میگیریم و کیپ میشیم. واضح میبینید دیگه این موارد انضباط چقدر همه تو هم گره خوردن و موازی هستند. بچه‌ها تو ادامه بحث خدمتتون عرض کنم که در مورد همون نشانه های روح داشتم واسهتون میگفتم. دون ملچور میگه که حتی وقتی به یک تقاطع ساده که میرسی، نمیدونی آقا جان از کدوم بر بری، راه رو گم کردی، اصلا هر جا میتونی با صدای بلند درخواست سیگنال بکنی و بعدش فقط صبر کنی تا نشانه به طریق خودش رو آشکار کنه برود، تو رو به مسیری راهنمایی کنه که لازمت هست. با این حال این نکته هم در نظر داشته باشید، همیشه خیلی اوضاع شسته و رفته نیست دیگه. امور فشارآور زندگی روزمره وجود دارن دیگه، همیشه ما رو منحرف کنن. نیروهای بیگانه، همونایی که ما رو گیر انداختن و الان باعث شدن که اینجا به دام افتادیم تو دقت اول. خلاصه به هر نحوی پشت فرمون داری رانندگی میکنی، به هر نحوی یه چیزی مزاحمتی ایجاد میکنه. خلاصه به هر نحوی یه باعث میشه نتونیم حواسمون رو جمع کنیم. یعنی در واقع این مزاحمت ها مانع ما از متمرکز شدن به نشانه های روح میشن. این ناشی از همون مواردی هستش که اون آلودگی های غیر ارگانیکی که تو دقت اول وجود داره واقعیه، یه پارتیش هست، اصلا کارش نمیتونیم بکنیم. همون جنگ ماتریکسه که ما نمیتونیم واقعا کاری درش بکنیم. خب اون طرفش هم در نظر بگیری، اگر اینطور نبود که دیگه ما دائما بایستی تو مسیر هوش می بودیم دیگه، درسته؟ این همه دیگه مبارزه دیگه معنی نداره، هیچ اشتباهی هم مرتکب نمی‌شدیم، همه چی گل و بلبل و سنبل بود. اما می‌بینید که همین متوجه نشانه بودن و ماندن هم خودش نوعی جنگ اصلا. من متمرکز به نشانه ها بمونم. و من یادمه یه پارتی که میخواستم خیلی تو این فازا برم و چند ماهی فقط به نشانه ها نگاه میکردم، اصلا ارتعاشم بالا بود، من فقط از بالا داشتم به کره زمین نگاه میکردم. خیلی عجیب بود، ابعاد کوچیک شده بود، یا مثلا از دور یک تصادف رو حس میکردم. یه بار من یادمه دلهوره داشتم تا سر خیابون اومدن، دقیقاً همون لحظه تصادف شد. اصلا میبینی ارتعاش بالا یعنی چی؟ یعنی از بالا یه چشم داری، تونال رو داری رصد میکنی. این از خواصشه، خواص هوشیار بودن به نشانه های روحه. همیشه دیگه داشتم با روح حرف میزدم، اصلا خیلی چیز پدیده عجیبی اصلا. و بس اینه که مواردی پیش بیاد که خالص نوسان میکنی تو. اصلا طبیعیه موندن تو اون حالت، خودش اصلا یه چالشه، بزرگترین چالش سالک شاید باشه به نوعی. از اون طرف انسان عادی اگه نشانه ببینه نهایتاً در قالب یه تصادف فهرست برداری میکنه، برچسب میزنه حالا تصادفاً یه چه اتفاقی افتاد دیگه. حالا و اینم بهتون بگم بعضی از مبارزان هستن که حتی به کمک حقه همین نشانه ها شک و تردید تصمیماتشون رو برطرف میکنن. حالا اونا دیگه خیلی کار کشتن، کار ندارم، عادت اونا نیستی. تو مسیر نشانه یابی خیلی دیگه مجربن. اینا رو بهشون میگن شکارچی نشانه ها. شک و تردیدی که من خدمتتون عرض کردم براشون دیگه باقی نمیمونه. مثلا شما تصور بکن صبح از خواب بیدار شدی، تا ظهر درگیر 6 موضوع مختلف زندگیت دچار گفتگوی درونی هستی. همینجور داره هر 10 دقیقه یکیش تو ذهنت میچرخه میره، دعوا داری با همه، دعوا داری. اصلا در واقع حقه نشانه برای کاهش گفتگوی درونی خیلی کار میکنه، خیلی خوبه. اینکه از این حقه استفاده کنی، فقط تونال درونی رو سازماندهی کنی، حالا بیرون کار نداریم. مثلا درگیر 6 تا موضوع هستی دیگه، آقا یکیش رو میای دفع و رجوعش کنی، حداقل این 6 تا گفتگوی درونی بشه 5 تا، شلوغیش کم بشه دیگه، آلودگی غیر ارگانیکت بیاد پایین.
اون مبارزان کارکشته میدونن چه کار بکنن. چون هر کدوم از این گفتگوها شما رو دچار شک و تردید میکنن دیگه. چه شکلی میان پروازگر رو دور میزنن. بحث سازماندهی کانال درونی رو من جلسات پیش خدمتتون عرض کردم. اینا میان میگن به محض اینکه میبینن خودشون مثلا درگیر یک مقوله‌ای توی ذهنشون هستن، هی ذهنشون میره اون سمت و داره گفتگوها رو دامن میزنه، همون لحظه درخواست نشانه میکنن تو ذهنشون. خیلی راحت، حتی به زبان هم نمیارن. و هر جا که باشن، پشت فرمون باشن، پیاده روی، سر کار، خونه، چه میدونم تو حالت درازکش، اتاق خوابشونن، حالا هر جا، بلافاصله درخواست نشانه میکنن و میگن که این نشانه فلان طور اومد، تمومه. یعنی من دیگه سازماندهی کردم. این قصد رو خودشون انجام میده و منتظر نشانه میمونن. بلافاصله که اومد سریع سازماندهی میکنن، تو ذهنشون اون گره رو باز میکنن. چون هر کدوم از گفتگوهای درونی یک سری اتصالی هایی هستش که توی سیمپیچی های مغزمون اتفاق میفته. دقت میکنیم از حقه نشانه ها استفاده میکنن که اون مسئله رو سازماندهی کنن. بلافاصله شوتش میکنن از ذهنشون بیرون. بستگی داره حالا هر چی باشه. بعد میرن سراغ گفتگوی درونی دیگه، یعنی اون مسئله دیگری که باهاش درگیرن. دوباره تو ذهنشون، حالا هر جا که هستن، موقعیتشون تغییر میدن. میرن پیاده روی، میرن تو طبیعت یا خیابون، هر جا دنبال نشانه میگردن. به محض اینکه دیدن این کار میکنن، اون کار میکنن، پس این اینطوره اونطوره، تموم شد. اینا دیگه خیلی خبره هن. سریع اصلا میتونی ذهنتو سازماندهی کنی. 4 تا گفتگوی درونی، 3 تا، 2 تا اینکه دیگه همه چیز می‌بینی سازماندهی میشه و کماکان اعمالت از اقتدار برخورداره. میگی من این کارو کردم دیگه، تموم شد. این به اصطلاح نوعی میشه همون مشاوره با روح که به توسط همین حقه نشانه ها میتونی شک و تردید توی تصمیماتت رو برطرف کنی. مثلا بطلبی، میگی این اینطور شد پس فلان. این چیز عجیبیه. حالا ما هم تمریناتی داشتی کم و بیش، ولی خب اگر ارتعاشت خیلی خوب نباشه ممکنه این مسیر خیلی کار نکنه برات. ولی دیگه تمرین که کردی و تجربه کسب کردی، دیگه خیلی راحت میتونی ذهنت تونال درونیت رو این شکلی منسجم کنی. حالا بخوام فلش بک بزنم به اون قضیه جنونی که خدمتتون عرض کردم، همینجا روشن میشه دیگه اگر دقت کرده باشین. در واقع برای جنگجویان رابطه بین انسان و روح شبیه یک بازی کیهانی میمونه. انگار بچه‌ها، انگار بازیه. تو مثلا چیزی میخوای، تو ذهنتو سازماندهی میکنی، تونال درونی، و بعد میری سراغ تونال بیرونی. خیلی عجیبه. همه چیز یه چیز دیگه. به این خاطره که مبارزا میان همه رخدادهای زندگی رو به مثابه بازی‌های روح قلمداد میکنن. چرا که در مسیر حیات هر گزینه به موقعیت‌های مختلفی منتهی میشه. یعنی هیچ وقت پایان راه نیست. دقت می‌کنی؟ این قضیه اون عدم انحلال اون تضادها پایان راه نیست دیگه. هر جایی تو ناگزیری عمل کنی، باز گزینه‌های جدید هست. ما اشاره کرده بودیم همزمان که جلوتر میری در مسیرت به نوعی محدودتر میشی. این یعنی چی؟ در هر لحظه از مسیر، در هر نقطه از مسیر تو داری یه سری چیزهایی رو انتخاب می‌کنی، به نوعی محدود میشی، داری سپری می‌کنی زندگیت رو دیگه و داری پیش میری. این یعنی مسیرت داره تخصصی تر میشه، یعنی داری محروم میشی از یک سری موقعیت هایی که فعلا داری. یعنی چی؟ یعنی برخی از مسیرها بازگشت ناپذیرند. ما با انتخاب هامون تعیین میشیم که در چه مسیری قرار بگیریم و واضحه که این قضیه همجور از تولد تونال تا مرگ تونال ادامه داره. هر گزینه صرفاً ما رو به موقعیت‌های جدید رهنمون میشه. این موقعیت‌های جدید هم به نوبه خودشون به موقعیت‌های جدیدتر مرتبطن و موازی جدید رو پدید میارن و این فرایند به طور نامحدود هی تکرار میشه. سالکی که از ارتعاش بالا به مسیر حیات خودش نگاه میکنه، یه جور بازی رو میبینه بچه‌ها. در واقع انگار با یه بازی سر و کار داره، توی یک بازی داره شرکت میکنه که درش 2 تا مهره اساسی هست. یکی کالبد انرژی خودش و یکی روح، یا به عبارتی بگیم مبارز و روح، یا مبارز و قصد، یا سالک و ناوال. این 2 مهره در تعامل دائمی با یکدیگرن، دائما دارن مشارکت میکنن. به قول ناوال‌ها بازیگر اصلی در حقیقت خود روحه. ما صرفاً مهره این بازی کیهانی هستیم که میتونیم وصل بشیم به روح. هر چقدر نزدیکتر باشی به روح، ارتعاش بالاتر، قشنگتر میتونی بازی کنی. اوکی؟ خیلی نگاه جنگاوران شمن عجیبه دیگه.
در واقع پس بی‌عیب‌ونقصی در این کانتکست یعنی اینکه آقا جان در یک کلام بازیگر خوبی باشی. همین. مثلا چیز جدی و مهمی در کیهان که نیست. ارتعاش بالا یعنی همین. پیوند با تجدید یعنی همین. بازیگر خوبی بودن که الگوریتمش همون جنون ارادی هستش که من خدمتتون گفتم. هیچی مهم نیست ولی تو قبل از تصمیم گیری باید چنان جدی بگیری که انگار مهمترین کار دنیا رو داری انجام میدی. تمام جوانب رو دقیقاً مو به مو باید بسنجی، از 1000 تا مشاور استفاده بکنی و تمامی نتایج و پیامدهاش رو در نظر بگیری، بعد قاطعانه تصمیم بگیری و بعد فقط عمل کنی، انگار که اصلا مهم نیست چی بشود. این یعنی جنون ارادی. با جنون ارادی این بازی رو پیش ببری. همین یعنی بی‌عیب‌ونقصی. اوکی؟ امیدوارم این نکته رو خوب در نظر گرفته باشید، چون بعضی از بچه‌ها واقعا سوال میکنن نمیتونن حلاجی کنن. آقا یعنی چی تو میگید زندگی یک بازیه؟ سوالشون قشنگ بجاهه. ما درد داریم توی این زندگی، درد حس میکنیم و خیلی جالبه. از اون طرف دونخوان میگه گرسنگی، تشنگی، درد، چه میدونم هر زجری که هست اینها مربوط به تفاصیل تونالت میشن، اصلا مربوط به تو نیستن. حتما در جریانی دیگه. خیلی از یوگی ها هستن که کناره گیری میکنن تقریبا اصلا دردی دیگه ندارن. میبینید خیلی عجیبه بچه‌ها، این بازیه، همش ما توی بازی داریم شرکت میکنیم. بنابراین ماحصل این گفته های ما تا اینجا بماند این که آنچه که ارزشمند است اینه که سالک مبارز بازیگر خوبی باشد. درست بازیه، مهم اینه که شما بازی قشنگی رو به نمایش بذارید. یه نکته هم اشاره بکنم بچه‌ها، بحث رو دیگه جمع‌بندی کنیم، دیگه سرتون به درد آورد. دون ملچور میگه که این بازی نامیدن این سیر آگاهی کیهانی باز نباید منجر به این بشه که شما یه جوری بری سرد بشی. این صرفاً راهی برای اشاره به ناشناخته توصیف ناپذیره. این که بچه‌ها ما با یک پدیده دم دستی طرف نیستیم. روح اصلا ناشناختنیه. این جریان حیات رازش سر به مهره. اصلا جهان در نیافتنی است به قول دونخوان. انسان مدرن و به خصوص علمی تنها از روی نادانی باور داره که میتونه نیروهای کیهان رو توضیح بده، تفسیر بکنه. راز این پرده نهان است و نهان خواهد بود. و شما میبینید که این شکلیه که قصد همه ما رو مجبور میکنه در بازی شرکت کنیم. جبر به شرکت در بازی، جبر به حیاتی که بچه‌ها اشاره کرده بودن. و دنیا رو برامون تبدیل به یک میدان جنگ میکنه و زمان رو تبدیل به داور این میدان جنگ. زمان تعیین میکنه شما در چه نقطه‌ای قرار دارید. وقتی زمان تموم میشه اصطلاحاً میگیم مرگ فرا رسیده و بازی تمام. خیلی راحت. تعارف و شوخی هم نداریم. همینی که از هر شروعی آغازی یک پایانی داره و او به که آدم برای هر نقطه سرنوشتش آماده باشه. همه اینها هم به کوک بودن اراده برمیگردیم که من بهش خواهم رسید توی مقوله بی‌عملی. باز به همه اینها دوباره میپردازم، جمع‌بندی میکنم. بنابراین شما میتونید ببینید که بینندگان از این استعاره استفاده میکنن که مسیر معرفت رو تشبیه میکنن به یک میدان مین. بیراهه نیست دیگه. هر انتخابی ممکنه ما رو از هدف دور یا بهش نزدیکمون کنه. پس چه بسا بهتره که مسیر رو ساده نگه داریم. در عین که با انتخاب هامون پیش میریم. هی پیش میریم، هی موقعیت های جدیدتر هست. ساده و آهسته و پیوسته. چیز دیگری لازم نیست. خسته نباشید. خب سوالاتتون رو میتونید بپرسید تو کامنت ها. در جریان باشید که تو ویدیوهای بعدی قراره به مقوله مرکز اراده بپردازیم و از اونجا برسیم به مفهوم فنی بی‌عملی در کانتکست شمنیسم و نوالیسم که منظور ازش چی هست. همچنین ویدیوهای پلیلیست مبانی نوالیسم رو حتما تماشا بکنید که آماده باشید برای این مفاهیم جدید. حمایت از کانال نوالیسم مدرن هم لطف بفرمایید که فراموشتون نشه. در پیوند با روح باشید.